برای اولین بار قراره برم به جام جهانی ای فوتبال، ولی با یه قانون عجیب. در مقابلم 4 تا تاس بزرگ و عجیب قرار دادن تا بتونم با 3 بار پرتو به هر کدومشون ترکیبمو بچینم. پس باید دقت کنم که بهترین بازیکن‌ها رو انتخاب کنم، وگرنه توی همون بازی‌های اول شکست می‌خوریم. مقابلمون 4 تا تاس قرار گرفته که روی هر تاس 6 تا بازیکن قرار داره. بازیکنای قوی و حتی ضعیف. بالای هر تاس هم بازیکن هستش، اما از هر تاس ما باید 3 تا بازیکن در بیاریم، یعنی 3 بار هر تاس رو میچرخونیم و هر بازیکنی که روی تاس بیفته اون بازیکن رو میاریم توی ترکیب. اما یه تاس هستش که روش گزینه پوچ قرار داره. این تاس به چه معنیه؟ ما از بین این 4 تا تاس 12 تا بازیکن میاریم بیرون، اما اگر این تاس رو بچرخونیم و گزینه پوچ در بیاد، یکی از بازیکنامون حذف میشه و فقط 11 تا بازیکن بدون تعویضی داریم. خب آقای فیلم بردار، از کدوم شروع بکنیم؟ رونالدو، مسی، نیمار، آقا ویرا؟ از وسطی، از این؟ آره از آقا مسی شروع میکنیم. میخوام مسی رو بگیرم. وای جیمز، آشغال ترین بازیکن فقط میتونه بدوه. اوورال 79 دریوری، بازیکن دوم میخوام قدر بگیرم. وای سا، ببین توی یک کدوم از اینا بازیکنای قدر زیاد داره. مثلا این، نه آها، این نیمار، آرنولد، پترچک، یه دونه سوارز داره. پترچک رو میخوام. 98 تو ترکیب، 102. بسم الله الرحمن الرحیم. الکساندر آرنولد اوورال 95 میاد توی ترکیب. و یه چیز خیلی بد، من الان به این دقت نکرده بودم اینو داشتم میذاشتم، دو تا کلن دروازه‌بان بیشتر نداریم توی همه این تاسا و دو تاشون هم توی یه جا گذاشتم، یعنی این بد است، این خوب است، دو تاشون توی این تاسه. دو تا قرعه دیگه از این تاس بیشتر نداریم، اگه دروازه‌بان گیر نیاد بازی کن میره تو دروازه. نمیدونم چیکار باید بکنم. بدترین شانس، اگه واقعا شانسمون بد باشه از در نمیاد. پترچک رو میگیره. پترچک 102 میاد تو ترکیب. الان ما از این اینو گرفتیم، میمونه سوارز و نیمار. نیمار رو بریم بگیریم. بزنیم. من میگم اینو نیمار بگیریم. آخرین شانسمون از این بچرخون، نیمار رو میگیره. با شانس و مهارتی که به خرج میده این بازیکن. اول این تاس از مسابقه خارج شد. تاسی که انداخته بودیم کدوم بود؟ ما جیمز رو کدوم در آورده بودیم؟ جیمز. این خیلی وسوسه کننده است. ویرای 98 داره ولی روش هالند 96 خیلی سخته. ولی این ور 96، 96 جاوی آلانسو. آقا وایسا ببینم این، اوه جیمز رو از اینی در آوردیم که پوچ داره. خیلی سخته این. این خیلی سخته. اینجا هم بازیکن اینجا دریوری داره، هم اینجا دریوری، هم اینجا دریوری. یه دونه ما پس خیلی ریسکیه به نظرم اینو اینجوری انداختن. بعد اینو اینجوری بندازیم. آی فیلم بردار، چطوری بندازم؟ بنداز بالای بالا یا اول فصل. بسم الله الرحمن الرحیم. وای بدبخت شدیم. کلن 12 تا بازیکن میتونستیم بگیریم، پوچ افتاد 11 تا بازیکن میتونیم بگیریم بدون تعویضی. دیگه وقت ریسکه، دیگه باید ریسک کرد. وقتی دوتا بازیکن دریوری در اومده، پوچ در اومده، جیمز در اومده، برم واسه امباپه. آقا من میرم واسه امباپه، چیزی واسه دستان نداریم. آقا یه لحظه آقای فیلم بردار، اینجا ما هرناندز رو داریم، اینجا هم مسی رو داریم، دیوونه ایم داریم اینجوری میچرخونیم. من عمودی میچرخونم. آخرین شانسمون. میکنه گالو هرناندز 95 دفاع چپ، ولی متاسفانه مسی رو از دست دادیم دوستان. آقا مسی مواظب خودت باش. دومین تاس هم از رقابت ها خارج شد. میمونه دو تاس دیگه. این دو تا تاس، یکی توش رونالدو، اگه میگفتی آقا رونالدو چرا تو مسابقات نیست بفرما، اینم رونالدو. از هر کدومشون هیچی ننداختیم، یعنی از هر کدوم میتونیم سه تا بندازیم. این ویرا داره توش بهترینش، بهترین این پک، بهترین این تاس ویرا، بعد هالند دیگه. اگه بعد بده دیگه جابی آلانسو رو میده دیگه. ما ویرا رو میخوایم. اگه ویارا نده جابی رو میده، اینا هم بد نی، اینا هم 82 بد نی. اینو من میخوام بندازم. آماده ای آقا؟ من میخوام برم واسه ویارا. واسه هالند هم خوب. اوه این بر آلاباه، خیلی خطریه این بر. بسم الله الرحمن الرحیم. آلابا تور خدا، آلابا جامی آلانسو 96. با این تاس بزرگ آلانسو رو میگیریم، بد نیست ولی یه مقدار خب بیه رابطه. خب آقا من نمیخوام دیگه از این پک برم جلو، میخوام برم سراغ پک دیگر، پک رونالدو که چیزای خیلی خوبی هم توش نداره حقیقتا. یه دونه روبن دیاز 96 داره، 99 میشه، اینم دریوری 81، رونالدو 94 و اینم 77. ولی روچ آقای پاول ندودو داره و پشتش هم فندوک 95، همینو میندازیم. تو رو خدا فندوک بیا یا عباد فاز. برو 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 برو.
وای بدبخت شدیم، بدبخت شدیم، خیلی داریم بد میاریم، خیلی شانسمون بده. 81 دریوری. آه یکی شنگ زدیم، یکی از اون زدیم، از هر کدوم دوتا داریم. باید مهاجم در بیاریم. آی سوید هست، اگه مهاجم بخوایم یا رونالدو رو باید بگیریم یا باید هالند این مقابل رو بگیریم. پس خیلی کار سخت شد. ما میریم واسه هالند. هالند 96 تو رو خدا بیا. آقا بذار از این ور. آلابا بالا باشه، جوردی آلبا بالا باشه، هالند شاید بیفته. بخ شدیم، بیچاره شدیم، خیلی بد داره میده. اوه یه چیزی به ذهنم زد، الان اگر ما اینو بچرخونیم آلابا در بیاد اصلا موردی نداره، دوباره میچرخونیم. پس میریم سراغ دوباره هالند. بسم الله الرحمن الرحیم. هالند تو رو خدا بیا، تو رو خدا، آخرین شانسمون از اینا. تموم میکنه کارو. ارلینگ هالند 99 وارد ترکیب میشود. تاس سوم هم به دار فانی پیوست. آیا میمونه آخرین تاس؟ آخرین تاس. ببین ما دفاع وسط داریم، دفاعمون خوبه، آقا دفاعمون خوبه، تا دلت بخواد دفاع داریم. به نظر من باز دوباره یا باید رونالدو رو بگیریم، اینم اصلا مهاجم نداره، اصلا این تاس مهاجم نداره، یا ندوید نهایت بتونه کمکمون بکنه، یا رونالدو یا ندوید. فوش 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 اوه از دوباره، از دوباره دوستان. شاید این خوب بده، رونالدو رو بده شاید. بدترین مهاجم ایکاردی 77. من نمیدونم چرا این توی همه چالش هم هست، خواهی فیلم بردار، چرا این همیشه هست؟ آه آخرین پرتا بمونه، آخرین پرتا بمونه. ببین اینجا ایکاردیو داده، اینجا هم این هافبکر رو داده، دو تا بازیکن عالی میتونیم بگیریم، یعنی یه بازیکن عالی میتونیم بکشیم بیرون، یا روبن دیازه اگه اینجوری بچرخونیم، یا رونالدوه. حالا دیگه اینجا شانس ماه که ببینیم دفاع میگیریم یا یه دونه مهاجم خوب. بسم الله الرحمن الرحیم. آقا رونالدو بیا، تو رو خدا بیا. چند درصد میشه؟ 25 درصد میشه، یعنی احتمال این که این بیفته 25 درصد. سه بار تا الان این افتاده، رونالدو نیفتاده. یادی چند شدی تو مدرسه؟ 20 میگرفتیم همیشه. تمام میکنه کارو. آخرین بازیکن کریستیانو رونالدو با اوورال 97 در ترکیب جای میگیره. آقا وایس، من اگر از اون ته تونستم ندوید رو بگیرم، از اون ته میندازم ندوید رو، با ایکاردی عوض میکنم، قبوله؟ از اون ته میندازم دیگه، 3 متر فاصله است. وای فنداش افتاد، باورم نمیشه، باورم نمیشه. ای اگه حالا ما میگفتیم فنداک، ندوید میافتاد. نمیخواد آقا، نه ولش کن آقا. آخرین تاس هم به دار فانی شتافت. حالا باید با ترکیب مزخرفمون به سمت بازی اول میرفتیم. اولین حرف دیوید ندو آقای پالانی 3000 خورده ای. ترکیب ما اینجوری شد، ما ترکیب بریم رسما پاره ایم. بهترین کاری که میتونستم بکنم اینه که این پس سوخته رو بیارم توی دفاعه که دفاعش خفیه، این دوتا رو بذارم اینجا دیفنسیوشون کنم دوتاشونو. حالا بریم سپاهان اصفهان مدیر شروع میکنه. نه اونا هن، ما اونا برزیلن، ما سپاهانیم. تو رو خدا نرین، تو رو خدا نرین، بده وسط. جیمز برو، جیمز جیمز جیمز, جیمز. برو گم شدی، برو بگیرش. آرنولد، آرنولد پدست سوخته، برو لب خط، لب خط را میدادم. جیمز پدست سوخته، سرعت داره، بده بره. هالند همش داره میره این پاس دادن. حالا هالند، هالند برو سو جیمز، سرعتش خوبه، چه سرعتش خوبه، سرعتش خوبه، سرعتش خوبه، سرعتش خوبه، سرعتش خوبه، بده زمینی. حالا اونجا هالند دروازه خالیه، توی دروازه. به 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 به، تیم به این میگن. اینجا یه رونالدو باید میبود. آه هست رونالدو. پاس قشنگ نیمار به سمت چپ میاره، اونجا هرناندز میتونه بره واسه ارسال، سانتر هرناندز، هالند میتونه هدر رو بزنه. حالا رونالدو ریبان برگردون گله. برو بریم بابا ولوانکان. او وسط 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 تو بگی، ارسال نکنه، نکنه ارسال نکنه. باری کل آرنولد. هالند قادشو بگی، هالند قادشو بگی، برو در بخواد. نگرد دار، نگرد دار، نگرد دار، نگرد دار، تحمل کن، تحمل کن هالند. بده با سرم، بیای دیگه، بسو بده. هالند گل بعدیه، سومین گل به کسی که 3000 خورده یه و ما 2600. اوه این دوتا ابله چرا نمیرن عقب؟ سان کنه بدبختی، سان نکنه، سان نکنه، گفتم گفتم سان میکنه، تموم کارم. اوه وضعیت بد شد. سان نکنه، سان نکنه. اوش بابا بگیر اینو دیگه، پدر چک 102. هالند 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 برو، هالند هالند آفساید نیستا، آفساید نیستا. بابا ول کن بابا، چی شو آفساید گرفت؟ تو رو خدا نشون بده چشین آفسایده. تمومه ها، بده هالند، ماکارنا بده، ماکارانی بزن گل بعدی. تمام میشه. درست شانسمون بد بود ولی مهارتمون خوب بود، تونستیم بازی اول ببریم. پس بس امتیازی که به دست آوردیم به سمت بازی دوم میریم. حریف دوم از دیویژن 3 آقای عبدو 123 اسمان. ترکیب حریف
چه گوها اسم خوش روشه گاد کزا و توتی و کی داد از توتی نداده بود به قرآن ما در نقش جهانه برو ببینم رونالدو هدو بزن نموس چی بودیم بده جیمز جیمز بده نه دیر دادی حالا داشت میرفت اوه این بره رفته وای بدبخ شدی بده این جیمز پدر سگ بره ببینم یعنی یه استوب به خدا بلد نیستی جیمز بکش آرنولد سانت کشه ارسالش شوت استانینگ تو رو خدا بگیره تحریک دادی داره ترکیبشو عوض کنه و نیمار رو جلوتر ببره پاس میده چجوری ما یا گول میخوریم به خدا بره اینجا دیگه همشیم بابا آرون تو رو خدا بکش بزنیم بزن هالند بابا دهنده تو سرویس پاسو بده عقب رونالدو غلط ها رو میکنی به خودمون میبازی بخوره بسید ده گوشه بکش آرنولد جیمز آرنولد احمق بده تو رو خدا بده عقب بزن جیمز آرنولده بابا ولمون کن بلندتر باید میکشیدیم ریباند رو نگردار آفساید نباشه تو رو خدا آفساید نباشه بزن دیگه بزن نیمار توی درمانست بالاخره یه گونه میزنیم باز آرنولد تیرون هست که چطوری انجور سادی رفتی اونجا پاس میده دوباره سانتو پاس و همه انوازی ها سخت شد به خدا اصلا دروازه بان نیستید بازی دوم ناجوان مردانه بردیم پس چاره ای نبود جز اینکه بریم سراغ بازی سوم واقعا خوب بازی کردیم واقعا افتخار میکنم به تک تک بازیکن ها بجز این کار ترجیح داد بازی سوم یه مقدار جمعتر بازیکن ها تا بتونه بهتر تیک تاک کنه آمریکالا دیویژن 5 ولی بازم قویه ولی بازم 2900 ما هر وقت برزیل گرفتیم بردیم این بار برزیل میگیریم برای که بی پدر و مادر چطوریه بازی خوب بده بابا 5 تا فقط اونجا فورواردن میبریم اینو خدای بعد ببریم منتظریم مثلا من منتظرم ایول آقای هالند یه دریبل زیبا حالا یستانی و وای بکشم اینو پاس بده رونالدو شوت یه دونه چپ یه دونه فار پست اینجا رو سلکت میکنی اینجوری قشنگ پر میکنی هالند تیر دوه هدر رو اگه بزنه گله آرنولد جیمز رو بنداز جیمز بیا اینجا آرنولد رو بنداز آرنولد یه ریزه میخوام یه ریزه سانت یه هد تموم حالا اینجا یک دو سه و همین بر داشته با شما میاد این بر بی پدر میشناسم من بابا این بی پدر رو من میشناسم من بزرگ تقصیر کی بود آقا شما بنویس تقصیر کی بود مکی که بی ناموس ادای رونالدو رو داره او بگیرش بزنین سنگینه بازی سنگین آقا سرزرب میدونی چیه؟ یه چیزی داریم به اسم سرزرب تو فوتبال متوجه چیه اون؟ آها بارکلا بدن آجی امیدوارم که فقط این بره بلندم بره بزن حالا دروازه خالیه گفتم بهت یکی رو گل میکنم مرسی تجربه مرسی دانش مرسی هوش اینو بگیره این داره کجا میره بده من خونه خالص مگه بده اون ور بابا گفتم بده حالا پاسو بده رفته تمومه ایش این گل بعدیه من بودم میاوردم جلو دروازه بانم ولی نهی بردی و بیرون زدم ولی بالاخره بازی رو میبریم بازی سوم با موفقیت به اتمام رسوندیم ولی نوبت بازی چهارم و سر روش ساز بود دیویژن یک یا حضرت عباس فلسطین ال کویت شاید کویتی یک طرفدار فلسطینه ترکیب حریف طور خدا خیلی ترکیب بیناموسیه واقعا ترکیب بیناموسیه من یه گلم به این بزنم بخونم افتخار نقش جهان سرویستون میکنم بازی شروع کن ببینم جیمز پاسشو میده تک به دروازه بان جیمز توی دروازه است یارو دیویژن شیکه به اون بازی کنه چجوری بهش گل زدم خدای شکر برو بریم حالا بده این بر جیمز ارسال کن آجی دستم خاموش شد الان یارو گل بهمون میزن نه بزنه شوتش کنین نه حالا جان نگرش دار اونو شکلت حالا جان نگرش دار بده عقب ارسال یه ارسال قشنگ حالا نیمار توی دروازه است تو رو خدا انصراف بده جان حواس ما جمع باشه هد بزن خاکتون سر احمقت کنن
نه نه بابا تیر یکا رو چرا انقدر بد گل میخوره؟ به خدا این تقصیر من نیست. روزی و نیمار آچمز میشه تیم حریف. حالا بلدین کنم میتونه بره پاس به حالا لب خط پاس به حقت تر بده دیگه لعنتیو. تمومه سوتو بزن پس سک. در این ناموری دیویژن یک هم میبریم، پس بازی چهارم هم با برد پشت سر میذاریم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما این دو تا ویدیو هم ببینین راجع به فوتباله. خدا نگهدار.